درود بینندگان عزیز و خوش آمدید به برنامه اخباری آزادی. شعله گلخوجه هستم در خدمت شما از استودیوی مرکزی. نخست توجه کنید به سرخط موضوعاتی که در 15 دقیقه امروز 14 مارس اطرافشان صحبت خواهیم داشت. مرافع نوبتی چهارشنبه 5 ساعت ادامه کرد. پیوندان به حکم عادلانه دادرس امید می‌بندند. توجیکانی که شهروندی اوکراین را دارند به حمایت از این کشور سفربر خواهند شد. و ناآرامی در مرز تاجیکستان و قرقیزستان کاری کشاورزان تاجیک را به تأخیر انداخت. من حضور پلاژه نکام تی جدا از کارکران نشسته تراکتور در آوران نکو کشته کارکران نکو. امروز در شهر دوشنبه مرافع دوم دادگاهی چهارشنبه ورزشگاه مهاری بهای آمیخته برگزار شد. محکمه در بینای بازداشتگاه وزارت عدلیه دایر گردید و این بار هم به خبرنگاری رادیو آزادی اجازه شرکت را ندادند. اشتراکداران مرافع گفتند در دادگاه بین وکیلان دفاع و دادستان بحث‌های زیاد شده است. مولا رجب و برادیو صوفی در این باره گزارش می‌دهند. مرافع دوم دادگاه چهارشنبه ورزشکار و بلاگر معروف تاجیک امروز 14 مارس در بینای بازداشتگاه موقتی وزارت عدلیه ساعت 10 آغاز شد و قریب تا ساعت 15 ادامه کرد. نجیبه شیرینبک و یک از پیوندان چهارشنبه بعد بیرون شدن از مرافع بر رادیوی آزادی چنین گفت: در این جلسه دادگاهی شاهدان جانب ایبدار کننده پرسیده شدند. همچنین وکیلان دفاع چهارشنبه نیز پرسیده شدند. شاهدان طرف ایبدار کننده را دعوت کردند که به جانبداری از حقوق چهارشنبه برآمد کردند. همچنین در این جلسه وکیلان دفاع چند درخواست مهم پیشنهاد کردند که برای دفاع از چهارشنبه اهمیت استراتژی دارد. هرچند دادرس این درخواست ها را کشاده باقی گذاشت، یعنی به این درخواست ها قرار نهایی قبول نکرد، ولی ما امید داریم که در صورت بررسی عادلانه پرونده دادگاه قرار درست قبول میکند و وکیلان دفاع میتوانند واقعیت را دفاع کرده حق قانونی چهارشنبه را تامین. در نظر است که مرافع نوبتی چهارشنبه روز جمعه 18 مارس در همین بینای بازداشتگاه برگزار شود. طبق اطلاع دریافته در این مرافع ممکن است دادستان و یا ایبدار کننده دولتی برآمد کرده بعداً دادرس حکم خود را اعلان نماید. البته ممکن است این کار باز هم به تأخیر افتد. چهارشنبه ورزشکار محاربه های آمیخته روز 31 دکمبر سال گذشته از روسیه اخراج و در شهر دوشنبه بازداشت شد. مقامات در آغاز علیه این ورزشکار با اتهام برانگیختن کینه عداوت ملی و مذهبی و دعوت عمومی برای سرنگونی حکومت طریق اینترنت پرونده باز کردند. بعدتر اتهام برانگیختن کینه عداوت ملی و مذهبی از پرونده این ورزشکار حذف شد، ولی از روی اتهام دعوت به سرنگونی حکومت این ورزشکار را سالهای طولانی زندان تهدید می‌کند. مولا رجب یوسفی برای یوسفی آزادی دوشنبه. رو می‌ریم به موضوعهای دیگر. طول یک هفته اخیر صدها توجیک از ترس جنگ از اوکراین به اروپا پناه بردند. مقامات توجیک گفتند که نزدیک 1700 شهروند تاجیکستان از این کشور بیرون شدند، ولی بیش از 3000 نفر دیگر هنوز در اوکراین باقی ماندند. سرنوشت آنهایی که به کشورهای اروپایی آمدند چی خواهد شد و آنهایی که هنوز در این کشوری درگیر جنگ ماندند چی خواهند کرد؟ در این باره از همکارم مومین احمدی میپرسیم که این موضوع را پیگیری کرده و حالا در استودیو با ماست. مومین سلام. خوب، آنهایی که به کشورهای اروپایی رسیدند در کجا جایگیر شدند و چه تعدادی از آنها به وطن برگشتند و عموما شرط بازگشت به تاجیکستان چیست و باید حتما همه شهروندان برگردند؟ بله شهلا، سفارت تاجیکستان در آلمان خبر داد که در 2 پرواز از لهستان یا پولشا به تاجیکستان 305 نفر از جمله دانشجویان و زنان و کودکان را به وطن بردند. در سفارت گفتند که بیش از 60 کسی دیگر در پولشا درخواست بازگشت به تاجیکستان کردند و در صورت از 100 نفر بیشتر شدن خواهشمندان هواپیمای ویژه شهروندان را برمیگرداند. برگرداندن شهروندان رایگان و با کمک آژانسی فرانتکس و خدمات مرزبانی پولشا صورت میگیرد. در سفارت تاجیکستان در آلمان به رادیو آزادی گفتند که تنها خواهشمندان و آنهایی که همچون سیاح یا به کارهای موقتی به اوکراین آمده بودند به تاجیکستان برگردانیده می شوند. اما شهروندان تاجیکستانی که در اوکراین حق اقامت داشتند می توانند در کشورهای اروپایی بمانند.
امام‌الدین ستاری سفیر تاجیکستان در آلمان گفت که برای آنهایی که حق اقامت قانونی در اوکراین را داشتند بازگشت حتمی نیست و آنها شرایط کار و زندگی یک ساله در کشورهای اروپایی را می توانند به دست بیارند. او گفت که آنهایی می خواهند به وطن برگردند خود را نامنویس می کنند و به مشکل برگردانیده می شوند. از طرف دیگر به گفته سفیر آنهایی که موقتا در اوکراین بودند و حق اقامت نداشتند یا سندهایشان درست نبود مهلت برای بازگشت به وطن داده می شود. مومن آنهایی که هنوز در اوکراین باقی ماندند تلاش بیرون شدن از این کشور را دارند؟ در اوکراین شهلا بیشتر آن شهروندان باقی ماندند که یا امکانی بیرون شدن ندارند و یا برایشان اجازه نمیدهند که از این کشور برآیند. مثلا در شهرهای خارکوف، زاپاروژه، اودیسا و کیف شهروندان ما بیشتر ماندند. به مردان تاجیکی که حق اقامت دائمی دارند و یا شهروندی گرفتند اجازه بیرون شدن نمیدهند و آنها باید به دفاع از اوکراین برخیزند. در اوکراین به مردان از 18 تا 60 ساله بیرون شدن اجازه نیست. برخی همسرانشان را فرستادند و خودشان در اوکراین ماندند. مثلا روز گذشته از شهر زاپاروژه زنی حامله تاجیک با 2 کودکش به پولشا رسید ولی گفت که به شوهرش اجازه رفتن ندادند. زن دیگری در کیف که شوهرش را اجازه بیرون رفتن ندادند خودش هم بیرون نشده است و گفت که همراه با شوهرش در منزل در بیرون از شهر کیف زندگی میکند. حالت‌های هم هست که شهروندان تاجیکستان را از کشورهای اروپایی دوباره به اوکراین فرستادند. مثلا امروز فاطمه یک زن 47 ساله با 2 کودکش که 3 روز پیش به جمهوری چک وارد شده بود دوباره بر شهر پالتاوای اوکراین پس گردانیدند. او گفت که مقامات چک گفتند که سندهایش کمبودی دارد و بیرونش کردند. در عموم تاجیکانی که در اوکراین هستند خیلی در هراسند. زود در شهرهای اوکراین بانگ اضطراب زده می شود و آن شهروندان به پناهگاه ها می گریزند. در جنگ روسیه با اوکراین امروز که 19 روز گذشت هنوز معلوم نیست که کی آن به پایان می رسد. تشکر مومن برای معلومات فراگیر. در واقع بینندگان عزیز نیزه و تیرپرانی حیاتی ساکنان را به هم میزند. در این باره بعد یک آگهی صحبت خواهیم کرد. برنامه اخبار آزادی را ادامه می‌دهیم. یک روز بعد از گفت و شنید و سوزش طرف‌ها در مرز میان تاجیکستان و قرقیزستان ساکنان دهه سامانیان جماعت چورکو از تکرار تیرپرانی در مرز خبر دادند. آنها همچنین عکس و نوارهایی را از خانه‌های خود فرستادند و میگویند به آرامی در اینجا باور ندارند. فرزندانشان همانا به مکتب و دهقانان سر زمین‌های خود نمی‌روند. از اینجا گزارشی داریم که فرزند محمدی تهیه کرده است. پس از حادثه‌های آخر هفته گذشته در جماعت چارکوه شهر اسفره هنوز هم ساکنان دهه‌های مرزی در خود احساس ناامنی دارند. باشندگان دهه‌های مرزی سامانیان و خواجه اعلای جماعت چارکوه میگویند این وضع نظام زندگیشان را به هم زده است. آنها نگرانند که فرزندانشان از تحصیل دور میمانند. 3 روز میره من خودم میبرم دیگه نمیره. چون که پسر میشه جنجال میشه قربت گفال میشه. یختش نمیره چون من دویم خواهم باشد مکتب نرفتم. یک بار که رفت در موند معلم بابا نبی اصول که آور موندن. راهی مکتبیان از نزدیکی کوچه های قرقیزنشین میگذرد. هر وقت که ناآرامی سر میزند آنها از رفتن به مکتب میهراسند. از 200 خواننده این مکتب بعد حادثه های 10 و 11 مارت نفری را در صنفخانه های آن ندیدیم. حوزه پایان خودش زنگ موندگی نی همه ایواکاسیون شده برفتگی. مکتب بچه ها چی؟ مکتب بچه ها آخر مادرش برای همش میبرود دیگه هیچ کی نمیمونه. در سر کشتزار کشته شدن یک سرباز تاجیک از جانب سرحدبانان قرقیز اکثر دهقانان این منطقه را ترسانده است. این حادثه در زمین خواجگی دهقانی تخمی پروری رقم 4 چارکوه هنگام نهالشنانی کشاورزان تاجیک رخ داده است. سعید حیدروف کشاورز دهه خواجه اعلی نیز میگوید امسال به سبب از جانب قرقیزتباران خلل رسانیدن نمیتواند 60 صدیک زمینش را کشت کند. من از پلاژه نکام تی جدا از کارکران نشسته
трактор даровара накун, кишти кор кара накун. Хай нест возможность ки мо ҳамина кунем. Як замоно тинҷӣ мешуд ки тракторро меоварем, кори сар мебарем. Аз тарафи мисол сокинони қирғизам ҳаминҷа балоне ман гуфтам. Бекор ҳаминҷа солдат аврупо рафта ки хайр коркунӣ намемонад. جنگ و جوشا بسیار شد. خانم آنده کار کنیم حالا یک تا پق چقدر گرفته میبره خلق به بینهایت جو شد. همه ما گفتن احتیاط شده تانکتون اما خود ما زندگی ما باید شلق دید. بچه کچکا ما بایکران نمیتونیم تامین کنم. 2 روز بعد از تیراندازی در مرز تاجیکستان و قرقیزستان و هلاکت یک سرحدبان تاجیک، مقامات دو کشور پس میز مذاکرات نشسته و راههای پیشگیری از تکرار این گونه حادثه ها را بررسی کردند. در پایان ملاقات، رجب علی رحمانعلی، سردار ریاست سرحدبانی تاجیکستان و اولاربک شرشیف، همتای قرقیزش یک سند امضا کردند. ولی ساکنان از تیرپرانی دیگرباره در مرز خبر داده و احتمال تکرار چنین حادثه ها را بیان داشتند. بازار من تو همین پیش از شما تو بشید نمیدونم وای بالون کفید می وای اندوخت به دنباس شد یگون کاسمو همو گرفته اومد کی اندوخت همین شما نمازه رو اومد این کورو تورخ وزمی استوده پسته بیاد مجلس کنند ما بگود من این کشتگی آدم فلان جزاش دید گود که اقلا ماها یک رزگی مثال خیلی آرام شده ممکن گود نه شب خوب نه روز خوب یگون خیلی روز دیگر ابشتی همه خیلی آدم ها اون چند کس مرد من دلکم که همینه ما بی یک بار آشکارا کنند. مرز دقیق نشده تاجیکستان و قرقیزستان هر چند وقت باعث درگیری می شود که کشته و زخمی و اکنون حالت وهم را از خود به جای می گذارد. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر اسفره. дар балҷувон бошад муовини раиси нояро иваз карданд. гуфта мешавад шикоятҳои зиёди сокинон боиси аз вазифа сабукдӯш гардани Ҳасан Иброҳимзода шудааст. тафсилот дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода. ҳасан иброҳимзода бародари вазири нақлиёти тоҷикистон Азим Иброҳим то декабри соли 2021 муовини раиси ноҳияи балҷувон ва масъули сохтмони замин буд. хабари барканории ӯ акнун дастрас шуд. дар ҳукумати балҷувон гуфтанд ки иброҳимзода бо дастури президент барканор гардид. президенти ҷумҳурии тоҷикистон нестаст нисбати иброҳимзода аллаке аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чораҷӯӣ карда шуд. муҳтарам иброҳимзода ҳастан ҳамҷа муовин буданд ку аз мансаб озод карда шуд. ҳасан иброҳимзода ба зангҳои пайдарпай мо ҷавоб надод. то барканор шуданаш сокинон аз корҳои ӯ шикоят мекарданд. яке аз онҳо Саидмумин Давронов сокини деҳаи Шифочашма аст ки мегуфт дар давраи кории Иброҳимзода мехостанд 2 гектар боғи бунёд кардаашро бо роҳи ғайриқонунӣ аз ӯ бигиранд. ӯ дар ин кор Ҳасан Иброҳимзодаро гунаҳкор медонист. мувофиқи ҳамаи ҳуҷҷатҳо мо дар ҳаминҷа боғ бунёд кардем. муовини раиси ноҳия Иброҳимзодаи Ҳасан додари Азим Иброҳим вазир омаdaa ҳо анамо болои тор фармон додае ки айнамиҷа замина ҷидо кунен ҳамура битен замина ҷидо кардан ҳамура додан бе ягон асос. чунин шикоятҳо зиёд буданд. инро раиси ноҳияи балҷувон Бахтиёр Сафарзода ки моҳи ноябри соли гузашта ба кор сар кард тасдиқ мекунад. онче ки дар нишасти матбуоти прокуратураи вилоят пешниҳод карданд 400 адад қарори раисони шаҳру ноёб дар натиҷаи эътироз овардани прокуратураи шаҳру ноёб ва ҳам ҷумла прокуратураи вилоят бекор карда шудааст. аксари онҳо наздик 80%шон вобаста ба масъулаи замин аст. шикоятҳо марбут ба тақсими замин ки ба дастгоҳи президент мерасанд барои санҷиш ба раиси вилоят ва додситонӣ фиристода мешаванд. Саидмумин Давронов мегӯяд бо вуҷуди он ки Иброҳимзода барканор шуд товони зараре ки ба боғи ӯ расид пардохт нашуд. ноҳияи балҷувон дар ҷануби тоҷикистон ҷойгир буда баландкӯҳ ба ҳисоб меравад. аз 31 000 сокинони он қисме дар муҳоҷират буда қисми дигар бештар ба чорводорӣ ва боғпарварӣ машғуланд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Балҷувон. бирандагони азиз, дар ҳамин сониҳаҳо нашри навбати ахбори озодиро ба поён мебарам. ташаккур ки то охир моро тамошо кардед. ман ҳамаи шуморо фардо дар барномаи Сархат рӯйдодҳо мунтазирам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдоратон.